برنامه دری امید درمانبخش روح شماست. شنونده با احساس خستگی صبح بر وقت با ما تماس گرفته و از حالتی که داشت یک کمی آگاهمان کرد. او 21 ساله بوده است و همین لحظه ها آگاه شده است که برای پدر و مادرش فرزند خواند است. یعنی پدر و مادر در 3 روزگی او را از یک عائله دیگر گرفتند. حالاتی که شما گفتید من پیام صدای جوانمردش شنیدم. دردی سخت دارد که پدر و مادرش این دروغ تا اینقدر سال برای او گفتند و حقیقت رو شنیدن فرزندشون از این حقیقت آگاه شدن او براشون چقدر دردناک است. شب تا روز خواب نکرده است، یعنی به صبرانه انتظار شده است صبح رو و همین که روز فرا رسید خیلی بر وقت بود. عذرخواهی هم کرد که بسیار بر وقت شما رو تشویش دادم. خیلی بر وقت در تماس شد و حالتشون رو گفت. همون لحظه هایی که زنگ زدن شاید همون شب آگاه شده است که برای پدر و مادرش در سن 21 سالگی فرزندی بیولوژی نیست، یعنی که پدر و مادر او رو به فرزندی خواندند و هرچند خیلی از اصلا گفت کلمه فرزند خوند رو من در سیمای پدر و مادر رو در خودم من این کلمه رو نمیخوام بگویم، یعنی که فرزند خوند من برای اونها واقعا هم فرزند هستم، زیرا که اینقدر کارها و اینقدر عملها و اینقدر محبت و مهری که به من بخشیدند من راضی ام ازشون. اما همین حال من نمیتوانم همین درد رو تحمل کنم، یعنی که برای شاید گران بود که از یک پدر و مادر رو به دیگری دادن. شاید من نمیدونم چه چیزی بود که با همین سوال مراجعت کرد با ما که چگونه به قلبشون آرامش ببخشند. واقعا مسئله فرزندخوانی یک از مشکل ترین مسئله زندگی انسان هست، خصوصا برای مردم ما، زیرا ما عائله رو به فرزند تصور کردیم و هنگامی که تقدیر با کدام یک سببی به عائله فرزند نمیدهد، بهترین راه البته گرفتن یک نفر کودک است و فرزند خواندن و به عائله خود وارد کردن و طلبات انسان دادن همان محبت است و پدر و مادر بودن امکانیت محبت دادن است. و این پدر و مادر البته از عهده‌اش برآمدند خوشبختانه. یگانه چیزی که شاید آنها زمانی می‌ترسیدند از شما رو بای دادن، از محبت و باوری شما رو بای دادن می‌ترسیدند و امروز که این چیزها شما از آن قدر سرشار هستید، بروید بنشینید آنها رو، شاید یک پیاله چای، شاید یک قندیله می‌بیارید، یک تورت می‌بیارید، نشینید و میگید پدر جان و مادر جان اقرار میکنم که سخت دوستتان می‌دارم. برنامه دری امید درمانبخش روح شماست.